بودن رعایت اجماع بین‌المللی زنان افغانستان بیرون مرز و مسئول این اجماع در کنفرانس بین‌المللی بازسازی مرکز تحقیقاتی و توسعه فلسطین‌های افغانستان، مسئولیت پیشکش و معرفی مختصر طرح‌های اقتصادی اجماع بین‌المللی زنان افغانستان بیرون مرز را در این کنفرانس به عهده دارد. ابتدا می‌خواهم مختصراً فعالیت‌ها، اهداف، برنامه‌ها و کمک‌های بشردوستانه اجماع بین‌المللی زنان افغانستان بیرون مرز را خدمت شما ارائه کنم. اجماع بین‌المللی زنان افغانستان بیرون مرز در سال 2021 به هدف حمایت از زنان و مردم افغانستان در کشور آلمان تأسیس شد و تاکنون در بخش‌های مختلف به ویژه حمایت و رشد اقتصادی زنان و مردم افغانستان، به خصوص حمایت از اطفال پابرهنه و زنان نیازمند با کمک‌های بشردوستانه خود با کمک‌های بشردوستانه خود با هموطنان ما در سراسر کشور، به خصوص در ولایت کابل، کندز، کندهار، بلخ، ننگرهار، بغلان، پروان، فاریاب و پکتیا فعالیت‌های چشمگیر داشته. همچنان اجماع بین‌المللی زنان افغانستان بیرون مرز با ایجاد کارگاه‌های خیاطی، نانوایی‌های زنانه، ایجاد فارم‌های مرغداری، ایجاد فارم‌های زراعتی، حفر 17 حلقه‌های آب آشامیدنی در ولایت‌های مختلف که کشور ما که با کمبود آب مواجه بودند، اعمار مساجد، مکاتب، کلینیک‌های صحی، کمک به آسیب دیدگان زلزله هرات، حمایت‌های اقتصادی انفرادی، تداوی و خریداری ادویه‌جات برای مریضان نیازمند و دیگر کمک‌های بشردوستانه به هموطنان خسته از جنگ خود توانسته دستگیری نماید و هنوز هم در این راستا خدمت می‌نماید. اکنون معرفی بیشتر از فعالیت‌های اجماع بین‌المللی زنان افغانستان بیرون مرز را در نوار تصویری از همکارم ایره فرهنگ آماده کرده خدمتتان تقدیم می‌کنم. گسترده میان افغانستان و جهان باید وجود داشته باشد و ما از این رهگذر بدانیم اقتصاد قدرت و اقتصاد منطقه‌ای و جهانی تا اونجایی که به حاکمیت ملی و استقلال سیاسی ما آسیب نرسانه ادغام بکنیم. چون من پیشتر اشاره کردم که امروزه تجرید و انزوا برای هیچ کشوری نه به نفع منافع ملیشان است و نه امکان پذیر است. چرا؟ چون وقتی که جهان به یک دهکده واحد جهانی تبدیل شده، همونطور که یک منازعه در یک کشور میتونه جهان تحت تاثیر خود قرار بده، حوزه تعاملات اقتصادی و تجارتی هم از چنین فرایند متأثر است. بنابراین با این رهیافت و با این پارادایم سیاست کلان اقتصادی امارت اسلامی است که با جهان، با منطقه، با همسایگان روابط نیک همراه با احترام متقابل و گسترده در حوزه مناسبات اقتصادی و تجاری وجود داشته باشد. افغانستان موقعیت ژئواپلیتیک منحصر به فرد دارد. افغانستان می‌باید حلقه اتصال آسیای مرکزی و آسیای جنوبی و شرق میانه باشد. افغانستان می‌باید دروازه گشایش اقتصاد منطقه و دنیای آزاد باشد و افغانستان حتی سیاست خارجی خود را سیاست خارجی اقتصاد محور تعریف کرده و روابط خارجی متوازن با همه کشورها به عنوان یک راهبرد مورد توجه و دقت نظر قرار داده. چون هم میتونه به ثبات سیاسی ما کمک بکنه و هم جهان امن و منطقه امن در پی داشته باشد. چون در کنار اینکه افغانستان موقعیت خاص ژئواپلیتیک دارد، موقعیت منحصر به فرد ژئوپلیتیک و ژئواستراتژیک هم دارد. به همین دلیل است که
بی‌ثباتی در افغانستان میتونه جهان را تحت تاثیر خود قرار بده، این منطقه را تحت تاثیر خود قرار بده. با این رهیافت است که ما میخواهیم تعامل گسترده اقتصادی و تجاری و حلقه وصل این منطقه مورد توجه و دقت نظر قرار بگیریم. از چنین نشست‌هایی ما نه تنها استقبال میکنیم و از این دوستان خود، از این برادرای وطن دوست و ملی اندیش خود نه تنها تشکر و قدردانی میکنیم که زمینه چنین محفل را فراهم ساختند، بلکه در موارد مختلف وزارت اقتصاد همکار و همیار این دوستا خواهد بود. همان گونه که ما در ارتباط با این جاها سازمان‌های غیر دولتی مؤسسات چنین سیاست را در پیش گرفتیم. سیاست ما است که تسهیلات فراهم شود، همکار از اینا باشیم و خوشبختانه فساد هم ریشه‌کن شده، امنیت هم در کشور ما وجود دارد. بنابراین بهترین فرصت برای سرمایه گذاری و فعالیت‌های اقتصادی و تجاری در افغانستان است. چی سرمایه گذاران ملی ما و چی سرمایه گذاران خارجی اگر بخواهند در افغانستان سرمایه گذاری داشته باشد، وزارت اقتصاد و سایر وزارت‌های سکتوری نه تنها تسهیلات فراهم می‌سازد، بلکه با تمام توان از سرمایه گذاری، از جان، مال، سرمایه و منافع از اینا حفاظت و صیانت می‌کنند. و خوشبختانه تحت هیچ شرایطی اجازه داده نمیشه که رشوتی یا سوء استفاده های یا بروکراسی مزمن پیچیده به عنوان موانع و محدودیت در برابر سرمایه گذاران قد علم بکنه. و در این ارتباط هم اراده وجود دارد، هم انگیزه وجود دارد و هم برنامه و پلان امارت اسلامی افغانستان در این است که جلب و جذب سرمایه گذاری در افغانستان صورت بگیرد. اما همچنان که من پیشتر اشاره کردم، سیاست اصلی ما حمایت از رشد تولیدات داخلی است. ما به خودکفایی افغانستان باور داریم. به همین دلیل شما میدانید پروژه های کلان اقتصادی را امروزه ما با همه محدودیت های پولی و مالی شروع کردیم که در تاریخ تحولات سیاسی معاصر افغانستان میتونه ماندگار باشد. پروژه کلان پشتپه، اعمار سالنگها و احیا و اعمار شاهرای کابل قندهار و همچنین پروژه های خرد و کوچک و متوسطی که توسط شاروانی در داخل کابل و سایر ولایت ها جریان دارد، اینا همه چشمانداز امیدبخش و آینده خودکفا را برای مردم عزیز ما نوید میبخشد. امیدوار هستم که همه ما دست به دست هم بدیم و بتانیم کشور عزیز خود را آباد بسازیم. همان گونه که یک کشور آزاد هستیم، یک کشور آباد هم داشته باشیم. من بیشتر از این وقت شما را نمیگیرم. تشکر میکنم از توجه شما. زنده باد افغانستان. Let me just say this. I didn't know that, and that sounds fine, but you're next for sure. But let me just say let me give you one example. In the United, that's very useful, and I'm going to give out my email. If you could write that to me, even if you write it in Peshto or Dari, I'll get it translated. Because what people are saying, that's exactly why we're holding this. I mean, we're giving a plan, we're proposing a plan, but there are things that we don't know. And so this plan we think would work. We think this plan would be the best for Afghanistan, but we're learning. So if you could send me that, but let me just say what's happening. In the United States, you have the این شما مثل 1%، 5% از عواید تمام این کمپانی های بزرگ. اینا دست به گدایی و مؤسسات و دیگر خارج از مملکت احتیاج نشد. لطفاً بیاییم که اینا را احتیاج نسازیم و بگذاریم که اعصاب آرام 2 سال پژوهش کردن، 2 سال 90 سفر مشترک کردن و کمک کمپانی‌های شیلر و با ما و شما زحمت کشیدن و امروز آمدن بگذاریم که دست خود از اینجا برن و باز هم بار برن نهاد از اینا ثبت شود و ما بتونیم اینا را انشاءالله از لحاظ مادی کمک کنیم بدون از اینکه احتیاج کسی شود و با پای خود این مملکت بسازیم. و انشاءالله ما تا حد توان کمک میکنیم، کردیم و کمک تمام ملت و خصوصا امارت اسلامی را توان هستیم. تشکر، موفق باشید. سلام. از جناب گذشت جهان سپاس.
وقتی که ما با الکوزای صاحب تماس گرفتیم یا انجینر صاحب ازمون که کردیم دفعه اول امرایشان تماس گرفتن ما با الکوزای صاحب دفعه اول اینجا در کابل دیدیم هیچ نوع شناختی با ایشان نداشته یا قدر بالای ما اعتماد کردن که بسیار قابل قدر است و اگر اعتماد از اینا نمیدود خب ما یک صحبت تلفنی داشتیم و از توسط زوم امرایشان همین ایوان توضیح کردیم که الکوزای صاحب توجه جانبه خیلی بسیار موضوع حیاتی است کمک کنیم که کنفرانس شود و ما نمیخواستیم که پول خارجی در کنفرانس مصرف شود پول افغانان با فکر افغانان باید کنفرانس تدبیر بشد و خدا را شکر است که کار شد دیگه از الکوزای صاحب بسیار زیاد تشکر بدون کمک همکاری از اینا این کار ناممکن بود تشکر د پرونې په دې برخه کې د پوهان بینو علاجي چې د ملل متحد مرستیال وو او کابل ته راغلی د همدې کنفرانس لپاره د دوی څخه په درنښت بلنه ورکوو غوښتنه کوم چې تشریف راوړي او خپله وینا وکړي مسټر بینو علاجي او زه به کوشش وکړم چې د دوی خبرې ترجمه کړم هیله کوم چې ترجمې کې ستونزه پیدا نه شي I'm very happy to be here in Afghanistan after a long time. I am an old friend of Afghanistan. First time I came here at the end of the 90s, 1997. Yes. I was the executive director of the drug control program of the United Nations. And I was also Under Secretary General with Kofi Annan. So I came here because that a new government in Afghanistan, Taliban government, who took over and was available for elimination of opium poppy cultivation. So I came here, I spoke with the first generation of Taliban. The Prime Minister is the most important member of the government, and we agree that international community, the United Nations, could help the government in a plan to eliminate opium poppy. که یک جا با ملل متحد بالا یک پلان کار میکنیم که کشت تریاک در افغانستان به اصطلاح از بین بنیاد محو کنیم. First of all, we did together the first edict prohibiting opium cultivation. The first edict that the government of the Taliban released very soon. In 1999, the edict was edict. Was done. Yeah, degree. The agreement was that in 5 years, the government would eliminate all opium gradually, 20% a year. کشت تریاک در افغانستان یا کشت کوکا در افغانستان توقف بیافته و بعد از 5 سال محو شد. And that I would provide all the funds, the money that was necessary to change the cultivation. و باید به خاطر از این منابع مالی را دیگه ما می‌خواستیم در اختیار قرار بدیم تا مردم دیگه کوکا کشت نکنند. My program here in Afghanistan, also a big office
with more than 200 people, doing every year a opium poppy survey. So we knew very well how the situation was. میگه ما در اینجا یک شعبه داشتیم 200 نفر کار میکردن و میفهمیدیم که وضعیت کشت کوکنار در افغانستان از چه قرار است. So I had the first meeting in Kandahar with the governor of Kandahar, Assad, and your prime minister. میگه اولین جلسه ما در این مورد با اسد ولی کندهار And the governor and the prime minister told me, why you want to wait 5 years? دو زمان میگه صدر اعظم و والی زمان والی قندهار برای ما چرا 5 سال منتظر شدید؟ We can do it in 1 year. ما میتونیم در 1 سال از بیر بکنیم. If you provide us enough resources to sustain it, to give resources to the peasants. در صورتی که ما منابع به دست بیاریم که دیوانه را کمک کنیم ما در 1 سالی را مهار میکنیم. So I started to collect these resources with the member of the program, and the attitude was quite favorable. میگه باز ما شروع کردیم که این منابع به دست بیاریم و مردم طرفدار ازی بودن یا کسایی که میخواستند منابع بدن اونا طرفدار بودن که کمک کنن. There was a very large support internationally, particularly in Europe, because Afghan heroin goes first to Europe. چون مواد مختلف افغانستان به اروپا میره، اروپا بسیار از این پروگرام حمایت میکنه. And with a big surprise, in the summer of the year 2001, there was a total elimination of opium cultivation all over Afghanistan, except some parts controlled by the Northern Alliance. در 2001 کوکنار در افغانستان کشت کوکنار کاملا محو شده. So many of you remember this episode. این میگه یک تعدادتان حتما به یاد داره. So when I was congratulating with the government for the big success, and I was collecting the resources to continue with the program, من والی دو زمان والی صاحب مبارکی دادم که این موفقیت به دست آورد و ما مسئول جمع‌آوری منابع بودیم. in October, Americans invaded Afghanistan. متاسفانه در ماه اکتبر امریکایی‌ها افغانستان را اشغال کردند و تجاوز کردند. And one of the first things they did is to make agreements with the warlords in order اولین کاری که اینا کردند امرای جنگسالارا موافقه بسته کردند. توافق کردند با جنگسالارا. in order to allow the warlords to control the cultivation. اجازه دادند به جنگسالارا که کشت کوکنار را کنترل کنند و در دست بگیرند. In exchange of the American support for combating the Taliban and controlling the country. در بدل جنگ علیه طالبان و کنترل کشور اینا این کار میکردن. So, in 2 years, the production was bigger than before 2001. در 2 سال بعد از آمدن امریکایی در افغانستان کشت کوکنار 2 برابر از او اندازه شد که قبل از بود، یعنی در زمان یا در 2001 بود. از او که در دوچار شد در ظرف 2 سال. And then the country was in ruin, the country was in pieces. کشور And I hope that the government will accept this my offer, my proposal. ما آرزومند هستم و آرزو میکنم که دولت افغانستان این مشوره من یا این پیشنهاد من قبول کنه. In order to consolidate this success. تا این موفقیت ما منسجم بسازیم و موفق شویم. It is very important that you open up, that you let know what you are doing, because you are doing very well. شما بسیار کارهای خوب میکنید اما شما لطفاً برای ما همین راز باز کنید و بگویید که چی کردید. But nobody knows about it.
outside Afghanistan. اما متاسفانه بیرون از افغانستان هیچ کسی اینو نمیدانه. People in Europe think of the Taliban very badly. متاسفانه تصویری که در اروپا از طالبان داریم تصویر خوب نیست. If they would see how Kabul is now, they would change their mind. اگر اونا بیاین دی کابل بگردن حتما فکر خود تغییر میدن. So there is a big information task that you have in front of you. شما رساندن اطلاعات یا رساندن حقایق به جهان یک از وظایفتان است که حقایق به جهان برسانید. But my comment is that the world does not want. Yes, but we have to They want oblige. this information. You have to oblige the world. They know. Also, the fight against terrorism. You did another exceptional results. شما اگر چیزی را که به دست آوردین بسیار exceptional یا استثنایی است. Because when the Americans left, the idea in Europe and in the United States was that the new government would become a terrorist government. زمانی که میگه امریکایی‌ها برآمدن از افغانستان و این دولت جدید آمد، این یک دولت تروریست‌ها و دولت تروریست‌ها یا دولت تروریست‌ها That Afghanistan would be a platform for expanding terrorism all over the world. و از افغانستان تروریسم برخواست و به تمام جهان شاید چیز کنند نشد. Exactly the opposite occurred. اما خوشبختانه که عکس یا برعکس او رخ داده است. Because you did an incredible action against ISIS, شما میگه تدابیری که انجام دادید در مقابل یا وزیر داعش بسیار قابل قدر است. and this is recognized by also outside Afghanistan. و همچنان آن بیرون از افغانستان هم ایره درک کردن و ایره قبول کردن که اینجا دولت همین کار انجام داده است. So if you put together this big success that you got against terrorism and against narcotics, you can present the new Afghanistan to the world in a very positive way. And I am sure that there will be a number of countries that will appreciate that. موافقت داره که میگه شما به دست آوردین موافقت از بین بردن حقوق‌ها و از بین بردن تروریسم این یک تصویر جدیدی را از افغانستان نشان میده و این برای همه جهان باید نشان داده شود. This can influence very much این میتونه تاثیر بسیار مثبت داشته the باشه process of recognition of the government. در بالای پروسه به رسمیت شناسی دولت افغانستان. This government must be recognized, این دولت باید به رسمیت شناخته شود. not only because it is the legitimate government of Afghanistan, این نه تنها یک دولت قانونی افغانستان است، but because it acted very positively و in خاطر favor, اینکه بسیار قاطعانه عمل میکنه و مثبت عمل in favor of the international community. و این عملی که انجام میده به نفع جامعه جهانی است. So, I conclude saying that if you undertake this way, you can be very successful and will consolidate all the good results we got until now. Thank you. Thank you so much. Okay, تشکر از صحبتتان. Thank you so much. Thank you. Let me just say this, I didn't know that, and that sounds fine, but, and you're next, for sure. But let me just say, let me give you one example. In the United, that's very useful, and I'm gonna give out my email. If you could write that to me, even if you write it in Pashto or Dari, I'll get it translated. Because what people are saying, that's exactly why we're holding this. I mean, we're giving a plan, we're proposing a plan, but there are things that we don't know. And so this plan we think would work. We think this plan would be the best for Afghanistan, but we're learning. So if you could send me that, but let me just say what's happened. In the United States, you have the